دوره اول کاری من که میشه گفت که اولین قدم هاست برای شناخت، یه مجموعه کارهایی بود که بیشتر کارهای فلزی بود، بیشتر نوستالژی محلی توش بود، عامیانه توش بود. این کارا نوستالژی بود نسبت به کودکی، این چوب سواری های بچگی با چرخ و یک کارام این تیپی بود. یه سری پرنده بود، مرغ بود با آهن جوش، خیلی خوب بود کارا. یک اکسپرسیو فردی خیلی خوبی داشت. بیشتر همین درگیر متریال و خود مجسمه، خیلی دنبال چیزای دیگهش نبودم. بیشتر همین مجسمه و ساختار و ایستاییش و حالا جستجوهای حجمی، عنصر حرکت، عنصر بافت، استراکچر، چیزای این تیپی درگیر بودم. این تاریخ تقریبا میشه از 67 مثلا تا 70 71 2 این حدودا. اون نمایشگاه تقریبا اون موقع قیمت ها چیز نبود، همون 20-40 تومن، همین 50 تومن، اون موقع البته حقوق هم همینجوری بود به نسبت اون. کار فروختم و دوره خوبی بود. منتها بعد از اون الان فکر میکنم ای کاش همون روال رو به اون ترتیب خودم ادامه میدادم، ولی فکر میکنم یک چیز شد، یه گسستی شد. حالا بعدها دوباره خودم رو پیدا کردم. یعنی یه مقدار نمایشگاه اول خب پیشنهادهای مختلف، خود آدم یه ذره جوگیر میشه که خبری حتما باید فراتر بره، از راه عادی خودش دور میشه و یه فاصله افتاد. بعدها خیلی دیگه از اون فضای خیلی شخصی و رمانتیک و نوستالژی دور شدم. یه گرایش پیدا کردم از طریق همین شعر، چون از شعر و اینا خیلی علاقه داشتم و خوشنویسی هم میکردم. یه مایه هایی بود که جذب نقش برجسته با نقوش ایرانی و به خصوص نقوش دوره اسلامی شدم. مثلا من مجموعه اون نقش برجسته ها که میساختم قاعدتا خب نیاز داشتم که یک سری نقوش جمع‌آوری کنم. بعد یه سری نقوش جمع‌آوری کردم، خیلی سطح بود و میطلبید باشه کارایی کرد و یه مجموعه اون تیپی کار کردم که بعداً به صورت چاپ سیلک شد. یعنی مستقیما به نقش برجسته و مجسمه مربوط نمیشد، ولی یک پروسه بود. یا مثلا یه سری مجموعه پرنده کار کردم که با نقوش اسلامی ساخته شده بود که خودش به صورت سطح بود، یعنی بیشتر کار گرافیکی بود تا که بخواد به عنوانی. بعدها اونا شد مجسمه بخشیش، تأثیرش گذاشت، یعنی مقدمه بودن برای رسیدن به یه چیز بهتر. بعد از این دوره این بود که یه پایان نامه قرار شد من تحقیق کنم. مشارکت داشتم توی پایان نامه دکترایی بود که حالا همین دیگه یه حالت دانشجویی و هم هزینه بود و هم پژوهش بود، چی برای ما خوب بود، هم یه مزدی میگرفتیم هم میخوندیم، سواد خودمون زیاد میشه. این باعث شد که من یه تأمل اساسی بکنم رو در حقیقت هنر مدرن از شهریور 1320 تا 1370، یعنی 50 سال هنر معاصر ایران رو بشناسم. از تمام مجلات، اون موقع هم
نبود. از طریق میکروفیلم و اسید و آمونیاک و اینا میرفتیم کتابخونه ملی برامر پرید، مثل الان نبود یه سرچ کنی بیاد. اینجوری ما مقالات رو پیدا میکردیم، بعد جمع‌آوری میکردم. خب طبیعتا میخوندم، بعد جدا میکردم، تفکیک میکردم. این باعث شد من هنر مدرن ایران رو در حقیقت بشناسم و همینجا باعث آشنایی شد با اساتید برجسته سکاخونه، آقای تناولی و زنده‌رودی و قندریز. و از اونجا من گرایش پیدا کردم به هنر ایران و بیشتر دوره اسلامی. خیلی تحت تاثیر اون کارا بودم. بعد خواستم که حالا با نگاهی به اون کارها یک فصل جدیدی به شیوه خودم و شخصی اینو پیگیری کنم که کلیتش شد یک کتاب این 8 ساله که از حجم تا لیلی، که تقریبا نقش برجسته، طراحی، نقوش، یه جستجو، بعد خیلیش حجمی شد، بسیار بزرگ، تو شهرهای مختلف ایران نصب شد، تو اصفهان، تبریز، اینا، تو تهران، تو بوشهر. این کارها از همون نقوش هایی که خب خیلی چیز داشت، خیلی بالاخره سمپاتی داشت نسبت به کارهای تناولی. البته من علاقه داشتم، ولی دوست داشتم تو اون کارم خودم باشم. ولی به هر حال چون آبشخور نقوش و نوع برخورد با اون به اصطلاح مفاهیم و متریال و استراکچر ساختار کلی مجسمه ها، بالاخره یه جورایی همیشه تداعی اساتید سکاخونه توش بود. ولی خب من دوست داشتم، خیلی عاشقانه کار کردم. نزدیک 8-9 سال 10 سال درگیر اون بودم. دوره سوم کلیتش با مجموعه کره ها بود. یه دوره باز همین دغدغه های شعر داشتم با کارهای آقای بریرانی. یه سری کار کرده بود با خط و یه سری نقوش و نقاشی، خیلی چیز بود، بر اساس شعرهای مولانا بود و مثنوی و دیوان شمس. و خیلی از اونجا، از قبلم داشتم ولی اونجا خیلی درگیر شدم. یک سالی تقریبا همش مولانا میخوندم و من این دنبال این بودم که بتونم اینا رو به یه فضای کاری خودم نزدیک کنم. یعنی به هر حال شما هر مفهومی رو قاعدتا باید به فرم نرسه، خب اثر هنری نمیشه. قاعدتا سعی میکردم به فرم تبدیل بشه. و تو اون جستجوها ناخودآگاه درگیر فیزیک سیالات و خیلی فیزیک کوانتوم و نمیدونم میکروکاسموس ها و کوارک ها و ذره ها و خیلی درگیر، یعنی از همون عرفان شرقی بیشتر به اون طرف کشیده شدم و خیلی دوره خیلی خوبی بود. جستجوهای خیلی خوبی کردم از نظر معنوی و روحی و رسیدن به یک باور درونی و این که کندن یه مقدار از تعلقات، یه مقدار آزاد شدن. بعد اون مجموعه استارتش شد از زمین تا آسمان. یعنی محوریتش این بود که از اون به اصطلاح میکروب ریز میکروسکوپی که جلوی چشم ما هست، که ریز، من اونا رو به حجم تبدیل کردم و اون اجرامی که مثلا 500 میلیارد ستاره تو آسمان ما دور نگاه میکنیم، اونم باز ذره میبینیم. یعنی یه بازی بود از زمین تا آسمان با این ذره، که میگم همزمان با این مطالعه و شعر و این جستجوها و این خوندنها نزدیک مثلا 500 تا من طراحی داشتم از اون مجموعه.
اولین بار تو گالری هنا نشون دادم. نزدیک 100 تا کار بود، همش با برنز کار کرده بودم، بعد با برنج بود که استیل شده بود. خیلی میطلبید که اونجوری آینه ای باشه، چون خیلی مفاهیم هولوگرافیک، بحث خلا، بحث فضاهای منفی، ارزش‌های فضایی کارم واقعا اونجا خیلی خوب بود. بعد یه جورایی به نسبت همین طبیعت شعر خیلی کارا مینیمال بودن، خیلی یه جورایی ساختار فرکتال داشتن، خیلی معماری توش بود، بعضیاش رنگ می اومد، دستم خیلی باز بود. خیلی در این حال خود فرما خیلی پخته خوبی شده بود. نزدیک 100 تا کار بود. بعد از کره های فاصله بود تا قبل از اون یه مجموعه کار کردم. یه نمایشگاه جمع و جوری بود که بیشتر عنصر ادامه، یه جورایی تتمه همون دنبال این شاعرانگی و این مفاهیم به اصطلاح عرفان شرقی و اینا. یه سری کار بود با چرخ و پرنده و اینا. یه نمایشگاهی بود با 5-6 تا کار که بیشتر مثلا چرخ‌هایی بود روش پرنده بود. حالا دردی بودن که مثلا اون کارا بود. بعد از اون یه فاصله‌ای که افتاد، درگیر سایت ایران مجسمه شد. آخر 88 ما یه خلایی بود که دیگه این وقتی که اینترنت و این دیگه فیسبوک و اینا خیلی همه‌گیر شده بود، یکی از خلاهایی که ما داشتیم مثلا شما به زبان فارسی هرچی سرچ میکردین به زبان فارسی اطلاعاتی راجع به مجسمه سازی نبود. خودم بعضی وقتا بر اساس نیاز مراجعه میکردم، دیدم اصلا ما تو این زمینه هیچ منابعی نداریم، یعنی هیچ مسیر مشخصی نداریم که یک دانشجو، یک هنرجو، یک علاقمند بخواد در زمینه مجسمه سازی یه مسیر بگیره. مثلا یارو میخواد انتخاب رشته کنه یا اصلا بشناسه، یا دانشجویی که اصلا پایان نامه است میخواد راجع به یه هنرمند به خصوص مجسمه سازی تحقیق کنه. هیچ منابعی نبود. خب گفتیم ما بیایم این کارو بکنیم که خیلی مدون، خیلی حساب شده. بعد اومدیم 200 تا هنرمند تاثیرگذار و به اصطلاح صاحب سبک و خارجی رو معرفی کردیم با مطالب فارسی. بعد لینک سایت‌های خارجیش رو گذاشتیم. بعد 100 سال مجسمه سازی نوین یه کتاب بود که من خودم تالیف کرده بودم، اونو به کل گذاشتیم. خب همون شد محور ما. در کنارش برای مجسمه سازی ایران 200 نفر رو معرفی کردیم، از علی اکبر حجار اولین مجسمه ساز دقیقاً درباره ناصرالدین شاه تا به امروز که جوونا اساتیدی که فوت کرده بودن خیلی نمیشناختن. خب خیلی به زحمت در کتاب‌های مختلف مطلب، مقاله اینا رو پیدا می‌کردیم، دوباره تایپ می‌کردیم، دوباره ویراستاری می‌کردیم. بعد دیگه کدگذاری میشد، تو سایت میرفت، یا تک تک تصاویر رو اسکن می‌کردیم، قابلیت نمایش در سایت رو میذاشتیم. بعد همه اون مقاله هایی که تا الان، یعنی میگم که الان یعنی دسته گریخته از عموما اگه بگیم تاریخ تجسم ایران از شهریور به 20، در حقیقت من بیشتر رو دوره مدرن خیلی تاکیدم به مدرن و معاصر، که از شهریور 1320 که فعالیت های تجسمی تو ایران به صورت خیلی جدی پیگیری شده، تا اون موقع هرچی مطلب مقاله بوده و مجلاتی چاپ شده، حتی مجلات قبل از انقلاب، ما همه اونایی که بود در دسترس بود همه رو دوباره، خب خیلی هنرمندا بودن که اصلا یا ایران نیستن یا فوت کردن، ما دسترسی نداشتیم، از اون کارا، از این تصاویر اسکن کردیم، استفاده کردیم. بعد هرچی مقاله کتاب شناسی تو این زمینه بود اضافه، اینقدر یعنی منابع کم بود، ما هر چی که فکر میکردیم تهیه کنیم برای این سایت فکر کردیم.
بعد چندین بینال جست گریخته قبلا برگزار شده بود، تمام اطلاعات اینا رو انتقال کردیم، اینترنتی شد. کلا میشه گفت که هر اتفاقی در رابطه با مجسمه سازی ایران افتاده بود و یک منابعی داشت، ما اونا رو همه رو به اصطلاح آماده کردیم، گذاشتیم رو سایت ایران مجسمه. بعد بخش‌های مختلف، سبک‌های مختلف، تکنیک‌های مختلف، برخوردهای مختلف، مجسمه‌های مشاهیر، مجسمه‌های شهری، همه اینا رو تقسیم بندی کردیم دیگه. الان هست تو سایت، هر کس مراجعه کنه میتونه. بعد کاملا علمی و کاملا با متد دانشگاهی میتونه اینو ببینه. یه بخشش بود که چیز بود، گزارش و مصاحبه و خبر بود که ما اینا رو بروز میکردیم. حالا نمیدونم یه مدتی یه بار دو بار سایت هک شد، اصلا من نمیدونم چرا. به هر حال دیگه یه مقدار این بیمهری‌ها رو من دیدم دیگه، از سال تقریبا 90 یا 91 به بعد دیگه بروز نکردم. ولی سایت اینقدر غنی و پر هست که حالا از نظر پژوهشی خیلی، یعنی میتونم بگم که در رابطه با یه سایت تخصصی با یه رشته خاص در نوع خودش تو ایران، یعنی نظیرش هنوز من ندیدم.